تو ماه تولد کدوم ستاره فوتبال به دنیا اومدی؟ بریم ببینیم. فروردین گریزمان، راموس، ریبری، انگولو کانته و مانوئل نویر. اردیبهشت مارسلو، عثمان دمبله و ترشتگن. خرداد محمد صلاح و سرخیو آگوئرو. تیر ماه مسی، کوین دیبروینه، گرت بیل، وینیسیوس جونیور و خامس رودریگز. جالب اینه که خامس رودریگز و من تو یه روز به دنیا اومدیم، 21 تیر ماه. مرداد هری کین. شهریور لوکا مودریچ. مهر مسعود اوزیل. آبان رشفورد، دیبالا و داوید دخیا. آذر امباپه و بنزما. دی ادن هازارد و تونی کروس. رسیدیم به ماه بهمن. کریستیانو رونالدو، نیمار جونیور، لوئیس سوارز، آریان روبن، جرارد پیکه. جالبه بدونید کریستیانو رونالدو و نیمار تو یه روز به دنیا اومدن، 16 بهمن. و اسفند ماه پول پوگبا. ماه تولدتو بنویس.